همداران عزیز سلام علیکم. امروز دهم ایول سال 2025 می باشد. قرار داریم در حوالی من در نزد تگ درختی انگور کشمیشی اواتر. این رو بینید چه شده است. این رو بینید چه دو پاک دارد. این بینید چه خوش شده است. باز من خوشش رو میبرم با شما نشون میدم چه کشمیش شدگی. من اینجا بیام من یک تشو چین بگیرم. همداران این زیباگی رو بینید، این خشوگی رو بینید، این نفکاش رو بینید. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا مونم هم دو تاشو من با شما بریده نشون میدم. اینجا بید همداران عزیز، این حولم یک هفته 10 روز دیگه برای پختنش هست، چون که انجا باید سیب سیاه شود. این سیب سیاه شود انجاش وقتی که در بازار شما میبینید همجا سرختر باشد نخرید، برای که با مزه نیست. همجا سیاه شود اینو بینید. باز من میبرم کلان کلان این کشمیش بینید. نه خب کشمیش هم خیلی شود. بید بسم الله الرحمن الرحیم. دونه نداره. با اینا میگیرید زیر آب میمونید 5 دقیقه آب خنک قرص میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. نبینه این عرق شیرین قند شده است. دونسته مونید اگر نپخته‌اش رو گیرید نخی شیرین نیست. پختگیش رو گیرید تا آخرش رو سیاه شدگیش رو خرید در بازار. عاقبش کمتر سرخ باشد و فچ میشود، شیرین نیست. یعنی که وقتی که میپزد کن در اینجا که بخونه بود، پرنیک بود، بر وقت را گل کرد، بر وقت را میوه داد، بر وقت را بسته شد. چیز پخته شده است. نگفته نماند. از این ما نیهولش رو داریم. امسال علاقه 100 سوم نه 50 سوم. امسال با طلب خواهشمندان ما ارزان کردیم. نیهولش 50 سومانی. همین سال رشته دار کردیم. آن هم دارین عزیزین. از این انگور شما انگور کنید. این مویزی بهترین می شود. خشک بهترین می شود. این رو خلاصی گپ بها اگر با بهای اشکالای 5 باشد 6 یک دیگه خوش میکنم. بهای 6. همداران عزیز ماهی دکبر کدام خواستگار است از این انگور طلب کند. کلانش هم هست قیمتترش، مایدهش هم هست. همین سالا 50 سومانی. در پناه خدا باشد. خدا نگهبان شما باشد.